تیتر اول امشب: مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در راه تهران. آژانس به دنبال دسترسی به سایت‌های بیشتر. مایک پومپئو در اسرائیل. وزیر خارجه آمریکا میگوید فروش سلاح به امارات به قیمت کاهش برتری نظامی اسرائیل در منطقه نخواهد بود. و شروع کنوانسیون حزب جمهوری‌خواه در کارولینای شمالی. ترامپ به زودی رسما نامزدی ریاست جمهوری حزب جمهوری‌خواه را میپذیرد. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما و خوش آمدید. پیش از شروع خبرهای اصلیمون اجازه بدید تصاویر زنده ببینیم از شارلوت در کارولینای شمالی در آمریکا، جایی که انتظار میره تا لحظات دیگه دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا برای شرکت در کنوانسیون حزب جمهوری‌خواه در این کنوانسیون شرکت بکنه. آقای ترامپ قرار بود در واقع در روز چهارم این همایش وارد بشه، اما با سورپرایز دیگران قرار هستش که همین امروز در این مراسم شرکت بکنه. انتظار داریم تا لحظات دیگر رئیس جمهوری آمریکا از هواپیمای ایرفورس وان خارج بشه. در طول برنامه به شارلوت در کارولینای شمالی خواهیم رفت. خبرنگار ما هم در همونجاست، اما فعلا به خبرهای دیگه برسیم. رافائل گروسی رئیس آژانس بین‌المللی انرژی اتمی قرار امروز وارد تهران بشه. آقای گروسی پیشتر گفته بود که امیدواره در این سفر بتونه یک کانال تماس مستقیم با دولت ایران ایجاد کنه. گفته شده تقاضای دسترسی کارشناسان آژانس به دو مکان در اطراف اصفهان و دیگری در نزدیکی تهران یکی از اهداف اصلی این سفره. مقام‌های ایران از جمله محمد جواد ظریف و حسن روحانی تاکید کردند که سفر گروسی به تهران هیچ ارتباطی به مکانیزم ماشه که این روزها آمریکا در تلاش برای فعال کردنشه نداره. در طول نیم ساعت آینده تیمی از کارشناسان خبرنگاران ما رو همراهی خواهند کرد. پیش از همه اما بریم به پاریس. همکارم نیلوفر پور ابراهیم جزئیات این سفر رو دنبال کرده. نیلوفر. آقای گروسی داره به تهران میره، قرار هست امشب برسه. فردا با رئیس سازمان انرژی اتمی ایران علی اکبر صالحی، محمد جواد ظریف وزیر خارجه و حسن روحانی رئیس جمهوری ایران دیدار و گفتگو خواهد کرد. میدونیم که توی این ماه‌های گذشته روابط ایران و آژانس به خوبی قبل نبوده، مشکلاتی بوده. حتی در آخرین جلسه شورای حکام که حدوداً 3 ماه پیش برگزار شد، آژانس قطعنامه سه کشور اروپایی رو علیه ایران به تصویب رسون. قطعنامه‌ای که در اون اشاره شده بود به اینکه ایران با آژانس همکاری لازم برای پاسخ دادن به سوال‌ها در مورد برنامه هسته‌ای گذشته‌اش نمی‌کنه و دسترسی‌های مورد درخواست آژانس رو به بازرسان این سازمان بین‌المللی نمیده. آقای گروسی خواسته بود که این دسترسی‌ها انجام بشه. حالا به نظر میرسه که ایران قبول کرده به این دو سایت، یکی در نزدیکی تهران، یکی در اطراف شهرضا، اونطور که ایران میگه دسترسی بده، اما میگه این باید یک بار و برای همیشه باشه و بر اساس مدارک و اسناد معتبر. با توجه به اینکه اطلاعات مربوط به این سایت ها، چیزی که باعث نگرانی آژانس شده، از اطلاعاتی نشأت گرفته که اسرائیل از طریق در واقع اسنادی که از ایران خارج کرده به دست آورده. نیلوفر پور ابراهیم در پاریس، ممنونم از تو. بهرام قیاسی کارشناس حقوق بین‌الملل در مسائل هسته اینجا با ماست. آقای قیاسی، مقامات ایران گفتن که این سفر ربطی در واقع به اون داستان مکانیزم ماشه‌ای که آمریکا به دنبالش هست نداره، اما اون مکانیزم ماشه در واقع داره عطف میکنه به گزارش‌های مربوط به ایران توسط آژانس که میگه نقض برجام صورت گرفته. فکر میکنید الان چقدر اهمیت داره همکاری‌های ایران و آژانس در رابطه با چیزی که ممکنه به فعال شدن مکانیزم ماشه ختم بشه؟ با درود به شما و بینندگان عزیزتون. بله، من کاملا موافقم با این نکته که رابطه مستقیمی بین مکانیزم فعال کردن مکانیزم ماشه توسط آمریکا و سفر آقای امانوئل گروسی به ایران نیست. چرا؟ برای اینکه اون مکانیزم ماشه در چارچوب قطعنامه 2231 سازمان ملل و برجام صورت میگیره و آمریکا داره میگه که ما اینها برجام رو در حقیقت نقض کردن، در صورتی که سفر آقای امانوئل گروسی در رابطه با
بازدید و نظارت در چارچوب NPT یا همون منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای هست و همونطور که مستحضر هستید و خبرنگار عزیزتون اعلان کردند، در ماه خرداد قطعنامه هیئت حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی ایران رو توبیخ کرد و به ایران هشدار داد که باید با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی همکاری کنی و سفر آقای من در همین دارم میپرسم، یعنی الان که فشارها داره افزایش پیدا میکنه روی ایران، چقدر حفظ رابطه و بهبود رابطهش با آژانس برای وجهه بین‌المللیش مهمه؟ به هر حال حمایت اروپایی‌ها رو لازم داره، حمایت روسیه و چین رو که کم و بیش داره، ولی میخوام بدونم نقش آژانس چه میتونه باشه در تقویت موضع جمهوری اسلامی. بله، طبیعتاً پشتیبانی آژانس از هر نظر بسیار مهمه، در صورتی که گرچه آژانس نقش دیپلماتیک نداره. آژانس یک سیستم بازرسی و نظارت رو عهده داره و همونطور که مستحضر هستید 13 کشور در حال حاضر با ارجاع این مسئله ماشه، فعال کردن ماشه از توسط آمریکا مخالفت کردن. این از نظر دیپلماتیک ایران مسئله نداره و این مکانیزم ماشه تقریبا در حال سقوطه. به همین جهت ایران همکاری خواهد کرد. چرا؟ برای که قطعنامه شورای حکام آژانس انرژی بین‌المللی در ماه ژوئن، 5 ژوئن، اونه که دردناکه برای ایران و ایران رو توبیخ کرد در حقیقت. سپاسگزارم بهرام قیاسی که در استودیو با ما، خیلی ممنونم از شما. خبری فوری داریم. لحظاتی پیش بیمارستانی در برلین آلمان تایید کرد که الکسی ناوالنی منتقد دولت روسیه رو مسموم کردند. بیمارستان شاریته در برلین در بیانیه گفته وضعیت او وخیمه ولی خطر جانی متوجه او نیست. آقای ناوالنی پنجشنبه در هواپیما حالش به هم خورد. بیمارستان هشدار داده که ممکنه این مسمومیت روی سیستم عصبی آقای ناوالنی تاثیرات مخربی گذاشته باشه. آقای ناوالنی یکی از منتقدان جدی ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه است. این روزها بحث شورای امنیت سازمان ملل، تحریم‌های تسلیحاتی و تصمیم آمریکا برای بازگرداندن تحریم‌ها علیه ایران دوباره به تیتر اول خبرها اومده. امشب اینکه شورای امنیت چیه، چطور کار میکنه و سازوکار رأیگیری در این به چه صورته رو زیر ذره بین میبریم. یکی از مهمترین و قدرتمندترین نهادهای جهان اینه، شورای امنیت سازمان ملل متحد. شورای امنیت یکی از 6 رکن اساسی سازمان ملله. این 6 رکن رو اینجا میبینید: مجمع عمومی سازمان، شورای اقتصادی و اجتماعی، شورای سرپرستی، دیوان بین‌المللی دادگستری، دبیرخانه سازمان ملل و البته شورای امنیت. جالبه که مقر سازمان ملل سرزمینی بین‌المللیه و جزء خاک آمریکا محسوب نمیشه. همه ساختمان‌های مربوط به سازمان ملل البته در آمریکا نیستن. مثلا دیوان بین‌المللی توی لاهه هلنده. سازمان ملل متحد و به تبع اون شورای امنیت سازمان ملل بعد از فاجعه جنگ جهانی دوم شکل گرفت. هدفش برقراری صلح و امنیت. اعضای شورا رو نمایندگان 15 تا دولت تشکیل میدن که میشه گفت به 2 گروه تقسیم میشن: 5 عضو دائم و 10 عضو غیر دائم. اگه برنده و بازنده های جنگ جهانی دوم رو بشناسید میدونید که اعضای دائم رو کدوم کشورها تشکیل میدن: جمهوری خلق چین، ایالات متحده آمریکا، روسیه، بریتانیا و فرانسه. می‌بینید که خبری از آلمان و ژاپن نیست. حالا فرض کنیم آمریکا بخواد یک قطعنامه علیه ایران تصویب کنه، اما چین مایل به انجامش نباشه. واقعیت اینه که چین خیلی نگران رأیگیری و تعداد آرا نیست. همه اعضای دائم شورای امنیت حق وتو دارن، یعنی میتونن قطعنامه پیشنهادی رو کلاً رد کنن. از همه بیشتر روسیه که زمانی اتحاد جماهیر شوروی بود از این حق وتو استفاده کرده. اما اگر کشوری از حق وتوش استفاده نکنه، برای اینکه یک قطعنامه رأی بیاره به 9 رأی مثبت نیاز داره که 5 تا از این 9 رأی باید از اعضای دائم شورای امنیت باشه. فرض کنیم که قرار یک قطعنامه علیه ایران به رأی گذاشته بشه. اول اینکه خود ایران اگر در این مجمع باشه حق رأی نداره. حالا اگه چین رأی ممتنع بده ولی جمع رأی‌های مثبت به 9 برسه، باز هم تصویب میشه.
برای اولین باره که آمریکایی‌ها در شورای امنیت سازمان ملل قطعنامه‌ای رو پیشنهاد میدن و فقط یک کشور کوچولوی جزیره‌ای به او رأی میده. درسته که این جمهوری دومینیکن که آقای روحانی بهش اشاره کرد جزیره کوچکیه، ولی یکم جلوتر بهتون میگم چطور در شورای امنیت نقش بازی میکنه. این اتاق محل جلسات شورای امنیت، مکانش در خود مقر سازمان ملل توی نیویورکه. شاید اون نقاشی معروف روی دیوار براتون جالب باشه. کلاً طراحی این اتاق هدیه نروژی‌ها به سازمان ملل و اون نقاشی هم یک ققنوس رو نشون میده که از خاکستر خودش دوباره بلند شده. برگردیم سر گروه دوم، یعنی 10 عضو غیر دائم. اون جمهوری دومینیکن رو که حرفشو زدیم یادتون میاد. این اعضا رو مجمع عمومی سازمان ملل که تقریبا همه کشورهای دنیا عضوش هستن انتخاب میکنن. بر حسب موقعیت جغرافیایی منطقه‌ای برای 2 سال انتخاب میشن. جمهوری دومینیکن هم بر اساس همین از منطقه کارائیب انتخاب شده. شورای امنیت سازمان ملل قدرت این رو داره که در منازعات بین‌المللی دخالت کنه. چون کشورهای عضو سازمان ملل قانوناً باید به حرف شورای امنیت گوش کنن، شورای امنیت میتونه کشور متخلف رو تحریم کنه یا حتی اجازه استفاده از قدرت نظامی بده. مثالش حمله صدام حسین به کویت و اشغال این کشور در سال 69 بود. شورای امنیت اجازه داد و به نیروهای ائتلافی به رهبری آمریکا که از کویت صدام حسین رو بیرون بندازن. اما سال 81 با وجود اینکه سازمان ملل متحد اجازه حمله به عراق رو نداد، نیروهای ائتلاف به رهبری آمریکا و بریتانیا به بهانه از بین بردن سلاح‌های کشتار جمعی به عراق حمله کردند. خیلی ها میگن شورای امنیت برای حفظ امنیت دنیا لازمه. البته پیشنهاداتی برای اصلاح شورا از جمله بیشتر کردن تعداد اعضا یا برداشتن حق وتو مطرح شده. سازمان ملل شاید چارچوبی بین‌المللی برای برقراری صلح در جهان فراهم کرده، اما مثل قسمت پایینی نقاشی روی دیوار اتاق شورای امنیت، جنگ و ناامنی هنوز در جهان وجود داره و تا رسیدن به بخش روشن وسطی نقاشی راه درازی در پیشه. بازم تصاویر زنده داریم از شارلوت در کارولینای شمالی، جایی که دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا لحظاتی پیش با هواپیمای ایرفورس وان به این شهر رسیده تا در مراسم گردهمایی جمهوری خواهان شرکت بکنه. در ادامه برنامه دوباره به گردهمایی جمهوری خواهان خواهیم رفت. اما باز هم در مورد آمریکا، مایک پومپئو وزیر امور خارجه آمریکا امروز با بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل دیدار کرده. موضوع مقابله با ایران و فعالسازی مکانیزم ماشه است و همینطور عادی‌سازی روابط اسرائیل با امارات متحده عربی. گفتگوهای بین این دو همچنان در جریان هست. ترامپ تاکید کرده که رژیم ایران نه تنها به سلاح اتمی بلکه به تسلیحات پیشرفته هم دست نخواهد یافت. تسلیحاتی که دستیابی ایران به آنها نه تنها کشورهای خاورمیانه بلکه اروپا را هم تهدید خواهد کرد. از ملاقات قبلی ما تا امروز 2 اتفاق مهم افتاده. یکی ایستادگی شما در برابر ایران و یکی آغاز روند مکانیزم ماشه. ما از همان اول گفته بودیم که برجام توافق فاجعه باری است. مایک پومپئو بود وزیر خارجه آمریکا به همراه بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل. همکارانم بابک اسحاقی از تل‌آویو و نیوشا سارمی از واشنگتن دی سی با ما هستند. با بابک اسحاقی شروع کنم در اسرائیل که این سفر رو دنبال کرده. به دنبال چه است آقای پومپئو؟ بله فرداد، سفری که آقای پومپئو به اسرائیل داشته در محافل سیاسی اسرائیل سفری مهم تلقی میشه که تصمیماتی مهم هم در آن گرفته خواهد شد که حتی میگویند که شاید چهره خاورمیانه را عوض بکنه. اگرچه رسما این سفر برای گفتگو برای بحران‌های منطقه و همچنین روابط اسرائیل و امارات عنوان شد، ولی در پشت پرده میگویند که ممکنه که به خاطر همین هم که آقای پومپئو پس از سفر به اسرائیل به امارات، عربستان، سودان و بحرین و عمان، درست کشورهایی میره که گفته میشه که اسرائیل خواهان روابط برقرار کردن با اونها هستش،
امروز رادیو پیام اسرائیل گفتش که آمریکا در صدد هستش که یک محور ضد ایران را با اسرائیل و این کشورها درست بکنه. نیوشا سارمی هم از واشنگتن دی سی با ما هست. نیوشا، درسته که این توافق بین اسرائیل هست و امارات متحده عربی، ولی شاید بیش از هر جای دیگری توجه ایران هست و آمریکا به خصوص در آستانه انتخابات که امتیاز بزرگی برای آقای ترامپ هست در زمینه سیاست خارجش. بله فردا، این یکی از بزرگترین دستاوردهای دولت دونالد ترامپ در سیاست خارجی بوده، اما الان این مسئله رو از نظر سیاست داخلی هم بررسی میکنن، به ویژه به اینکه مایک پومپئو درست در زمان برگزاری کنوانسیون ملی حزب جمهوری‌خواه به اورشلیم سفر کرده و قرار سخنرانی خودش رو هم از این شهر با تصاویری از اورشلیم در پشت سر خودش داشته باشه که در حقیقت تأکیدی به این دستاورد و ارائه اون در این کنوانسیون. البته انتقادهای هم به این حرکت او، به این سنت شکنی او وارده و این رو بعضاً گره زدن سیاست خارجی ایالات متحده با خواسته های حزبی حزب جمهوری خواه و دولت دونالد ترامپ میدونن. میپردازن به تلاش مایک پومپئو و دولت دونالد ترامپ برای همراه کردن بیشتر کشورهای منطقه با اسرائیل و آمریکا برای مقابله با ایران، اما مسئله فروش جنگنده های F-35 هم هست که میدونیم آمریکا تمایل داره، امارات متحده عربی میخواد، اما اسرائیل همچنان مایله که برتری نظامی خودش رو حفظ کنه. مایک پومپئو هم در این سفر گفته ما تلاش خواهیم کرد که گرچه میخوایم نیازهای امارات متحده عربی رو برآورده کنیم، اما همچنان برتری نظامی اسرائیل هم در منطقه حفظ بشه. نیوشا سارمی و بابک اسحاقی، ممنونم از هر دوی شما. همطور که نیوشا هم اشاره کرد، در ادامه سفر آقای پومپئو راهی امارات هم خواهد شد و یکی از داستان‌های اصلی در امارات فروش جنگنده‌های F-35 یا F-35 آمریکا است. به این کشور همراه بشیم با مهیر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ما. آقای جاودانفر، آقای نتانیاهو به شدت زیر انتقاد بوده توسط مخالفانش در داخل اسرائیل برای اینکه گفته شده که در واقع با این توافق داره یک چراغ سبزی به آمریکایی‌ها نشان میده که میتونن سلاح‌های پیشرفته تری رو به امارات بفروشن، چون دیگه این کشور روابط دیپلماتیک داره با اسرائیل. بله، در اسرائیل این نگرانی وجود داره که با فروش هواپیمای F-35 به نیروی هوایی امارات شاید اسرائیل برتری هوایی خودش رو که بسیار مهم هستش از دست بده. ولی این مسئله به نظر میاد که راه حلی برای اون وجود داره. وقتی که آمریکا یا کشورهای مختلف که هواپیمای جنگی به کشورهای دیگه میفروشن، مدل‌های مختلفی رو میفروشن که بعضی از مدل‌ها برخوردار هستن از رادارها و سیستم‌های مجهزتر. پس به احتمال زیاد آمریکا که کشور امارات هم براش مهم هستش، هواپیمای F-35 را خواهد فروخت به امارات، ولی احتمالش وجود داره که سیستم‌هایی که در اون هواپیما وجود داره در مدلی که به امارات خواهند فروخت مجهز نباشه، مانند سیستم F-35 که به اسرائیل آمریکا خواهد فروخت و یا فروخته تا الان. این مسئله به نظر من آقای نتانیاهو حتی خودش هم مخالفت کامل نخواهد کرد که F-35 به امارات بفروشن، چون الان روابط اسرائیل و امارات برای اسرائیل بسیار مهم هستش و الان اماراتی‌ها میتونن از روابط خودشون با اسرائیل به عنوان اهرم استفاده بکنن برای فشار آوردن روی حتی روی لابی‌های اسرائیل که الان با اونها همکاری خواهند کرد در واشنگتن و به احتمال زیاد هم به خاطر همین باعث خواهد شد که بتونن هواپیمای F-35 رو بخرن. یک دلیل دیگه هم که به نظر من اسرائیل مخالفت نخواهد کرد این هستش که الان وزیر دفاع جمهوری اسلامی آقای خاتمی در مسکو هستش و بر اساس گزارشی در روزنامه 7 صبح تهران ایشون در یک نمایشگاه تسلیحات شرکت کرده و علاقه خودش رو به سیستم ساحلی باستیون نشون داده که این سیستم مجهز روسی هستش. پس این برای اسرائیل مهمتر هستش که کشوری مانند امارات مسلح بشه به هواپیماهای مجهز که بتونه از خودش در برابر جمهوری اسلامی دفاع کنه. مهیر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل، ممنونم از شما. از امروز تا چند هفته دیگه مدارس در بعضی از کشورهای دنیا به تدریج باز میشن، اما نگرانی‌های جدی درباره خطرات کرونا همه رو نگران کرده. در اسفند ماه مدارس دنیا یکی بعد از دیگری تعطیل شدند یا محدودیت‌های قرنطینه در اونها برقرار شد تا از شیوع گسترده این ویروس مرگبار
جلوگیری بشه. نتیجهش این میشه که توی فروردین در 185 کشور جهان مدارس تعطیل و 89% کودکان از رفتن به مدرسه محروم میشن. در سوئیس که بعد از چند ماه مرگبار در اواخر اردیبهشت ماه آمار ابتلا و مرگ به یکی از پایین‌ترین ها در جهان رسید، مدارس در مقاطع ابتدایی و پیش از دبیرستان شروع به کار کردن. در اغلب کشورهای اروپایی و نیمکره شمالی تیر ماه موقع تعطیلات تابستونی بود، اما چه تعطیلاتی که توی اون خیلی از کشورها با قرنطینه و محدودیت‌های کرونا روبرو بودن و با وجود هوای آفتابی و گرم داغ یک تعطیلات خوب به دل بچه‌ها موند. شهریور زمان بازگشایی مدارس توی بخش مهمی از دنیاست. مدارس در کشورهای اروپایی هم از امروز یکی بعد از دیگری دارن باز میشن. از هفته دوم اوت به تدریج در کانتون‌های مختلف سوئیس همه مدارس دارن باز میشن. خیلی از مردم در سوئیس با مؤسسات آموزشی سر و کار دارن. در آلمان قراره در ایالت‌های مختلف از اوایل سپتامبر به تدریج مدارس باز بشه. در بعضی از ایالت‌های جنوبی حتی قراره هر چند وقت یک بار از دانش آموزان تست کرونا بگیرن که مطمئن بشن اوضاع تحت کنترل. مدارس اروپا از امروز تا اواسط سپتامبر به تدریج در کشورهای مختلف باز میشن. خیلی از کشورهای اروپایی همچنان در وضعیت خوبی نیستن. بازگشایی مدارس توی آمریکا هم به یک نگرانی جدی داره بدل میشه، چون آمریکا هنوز یکی از کشورهایی که بیشترین تعداد شیوع و مرگ و میر رو در جهان داره. اینجا در بریتانیا هم مدارس از اوایل سپتامبر یعنی چند روز دیگه قراره باز بشن. بریتانیا که بدترین کشور اروپایی از نظر میزان و مرگ و میر در دوران بحران کرونا بود، هنوز هم با احتمال موج دوم روبروه. اتحادیه‌های معلمان میگن اگه احساس کنن جون معلم‌ها در خطره، اعتصاب سراسری میکنن. هایده روش، تحلیلگر مسائل اجتماعی، اینجا در استودیو با ماست. خانم روش، یک بالانس سختی هستش که باید انتخاب بکنن دولت‌ها، مدارس، آموزشگاه‌های مختلف بین اینکه آیا با نرفتن بچه‌ها، با نرفتن دانشجویان به دانشگاه و مدرسه امنیت جانی اونها رو در مقابل کرونا حفظ بکنن، یا در مقابلش اگه اونها به مدرسه و دانشگاه نرن سیستم آموزشی مختل میشه. با شناخت و تصویری که ما امروز از کرونا داریم بسیار متفاوته از چند ماه پیش. به نظر میسه برای مدت طولانی باید با کرونا زندگی کنیم. همونطور که شما گفتید نقطه تعادل درست کجاست که هم سلامت خودمون و عزیزانمون حفظ بشه، هم به زندگی عادیمون ادامه بدیم و جلو بریم. واقعیت این هستش که دور بودن از مراکز آموزشی برای کودکان و نوجوانان صدمات بسیار جدی داره. جدا از آموزش و یادگیری، از نظر نظم و انضباط که وقتی مدرسه میرن خوابشون، استراحتشون، ساعت تلویزیون و بازی و تکالیف انجام دادن همه منظم میشه. اینکه تو خونه با پیژامه و لباس خونه نمیگردن، یونیفرم میپوشن و به مدرسه که میرن از نظر رشد رفتار اجتماعی، مهارت‌های زندگی و اعتماد به نفس و استقلال شخصیتی پیدا می‌کنند بسیار موثره. و این مسئله در مورد کودکانی که از خانواده‌های فقیر و محروم هستند به مراتب شدیدتر که امکانات آموزشی، تلویزیون، بازی، وسایل نقاشی و موسیقی در خانواده نیست و البته پدر و مادر شدیداً درگیر تامین معاش هستند، نمیتونن وقت کافی برای آموزش و رشد شخصیتی کودکانشون بگذارن، در حالی که مدارس بسته هستند. با واقعا همینجا هست که ما تعادل رو کجا برقرار کنیم. این هستش که مراکز آموزشی به اندازه کافی بودجه و برنامه ریزی داشته باشن، لوازم بهداشتی نظافتی تهیه بشه، کادر لازم باشه که اینها رو استفاده کنه و محیط هر روز ضدعفونی بشه و فاصله گذاری اجتماعی بشه. الان رستوران‌ها باز شدن، خیابون‌ها باز شدن، مسافرت‌ها شروع شده، همه جا افراد میتونن مبتلا بشن و بستن مدارس و مراکز آموزشی نمیتونه چیزی مزید بر تمام اونها باشه. سپاسگزارم هایده روش، تحلیلگر مسائل اجتماعی اینجا در معلم از دبستان. خیلی ممنون از شما. تشکر. همایش ملی حزب جمهوری خواه از امروز شروع شده. انتظار میره در پایان این مراسم 4 روزه دونالد ترامپ به عنوان نامزد رسمی حزب جمهوری خواه معرفی بشه. قرار ترامپ رسما با وعده‌های اقتصادی و امنیتی آمریکا کارزار انتخاباتیش رو شروع کنه. همکارم آرش علایی به محل این همایش رفته و الان از شهر شارلوت با ماست. آرش، میدونم که خود آقای ترامپ هم تا لحظات دیگر به همین محل خواهد اومد. تعریف کن که در اونجا چه میگذره. آقای ترامپ داره سعی میکنه که به این همایش مقدار زیادی هیجان تزریق بکنه. شاید این رو بشه در مقاله‌ای که امروز در نشریه دهیل منتشر شد بیشتر مشاهده کرد. اینکه آقای ترامپ بر اساس این مقاله کارزار انتخاباتیش داره احساس میکنه که یواش یواش داره رقابت تنگ و تنگتر میشه. یواش یواش آقای ترامپ داره شروع میکنه از اون حد پایینی که محبوبیتش قرار داشت در آمریکا جدا میشه و میاد به بالای 40-41% و تعداد جمهوری خواه
اتفاقانی که در طول یک ماه گذشته ثبت نام کردن که برای اولین بار بخوان رأی بدن به طرز چشمگیری از دموکرات‌ها جلو زده. همه اینها باعث شده که آقای ترامپ احساس کنه که الان یک فرصتی داره و برای اینکه این همایش رو هرچه بیشتر بتونه پر زرق و برق کنه و هیجان انگیز کنه، امروز سرزده قراره که اینجا به شارلوت بیاد. البته الان که دیگه مطبوعات میدونن دیگه اونقدر سرزده احتمالاً نخواهد بود. با این حال آقای ترامپ میگن که برنامه دموکرات‌ها رو به دقت نگاه کرده و سعی کرده تغییراتی در برنامه جمهوری خواهان به وجود بیاره. آرش علایی در شارلوت کارولینای شمالی ممنونم است و این کنوانسیون برای 4 روز ادامه خواهد داشت و پوشش اون رو میتونید در ایران اینترنشنال ببینید. اما همینجا میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا، بدرود.